امشب در 24 اسرائیل میگه با حمله به ایران جهان متوجه توانمندی این کشور میشه. همزمان ارتش اسرائیل از هدف قرار دادن 3 فرمانده و 70 نفر از نیروهای حزب الله در 2 روز گذشته خبر داد. تأکید تازه رئیس جمهوری ایران بر اهمیت راهبردی روابط تهران و مسکو. پوتین میگه تفاهمنامه مشارکت استراتژیک ایران و روسیه به زودی امضا میشه. و در گذشت آهنگ کوثر، پدر دانش آبخوانداری ایران، او از مبتکران طرح‌های مدیریت منابع آب و برنده جایزه عالی یونسکو بود. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. وزیر دفاع اسرائیل به عده‌ای از خلبانان نیروی هوایی این کشور گفته بعد از حمله به ایران جهان متوجه سطح آمادگی ارتش اسرائیل خواهد شد. یوآف گالانت با حضور در پایگاه هوایی هاتسریم گفته هر کسی قصد آسیب زدن به اسرائیل رو داشته باشه آسیب خواهد دید و نیروی هوایی این کشور نقش اصلی رو در پاسخ اسرائیل ایفا میکنه. نیروی هوایی نقش محوری در این مسئله دارد و هر کس قصد آسیب زدن به ما را داشته باشد خود متحمل آسیب خواهد شد. این اصل درباره ایران هم صدق می کند. پس از حمله ما به ایران چه در اسرائیل و چه در جاهای دیگر متوجه خواهند شد که تمهیدات و سطح آمادگی شما به چه میزان است. ما اطمینان بسیار بالایی به توانمندی‌های شما داریم، چه به صورت فردی چه در قالب گروه و اسکادران، و البته اعتماد کامل به ارتش اسرائیل داریم. خبرنگارمون سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا با ماست. سمیرا، الان 23 روزی فکر می‌کنم گذشته از حمله ایران و هر روز حرف از اینه که آیا امروز یا فردا یا هفته آینده اسرائیلیا پاسخ خواهند داد. جزئیات این پاسخ رو نمیدونیم، اما رجزخوانی هم تو داره جدی و جدی‌تر میشه. همینطوره فرداد، رجزخوانی ها داره جدی و جدی‌تر میشه. زمان بندی این حمله رو ما همچنان نمیدونیم، اگرچه که پیش از این رئیس جمهوری ایالات متحده مدعی شده بود که او در جریان زمان این حمله هست، در جریان ابعاد این حمله هست، اما همچنان به نظر میرسه که چیزی روشن نیست و اون مدارکی هم که درس کرد نشون میداد که ایالات متحده هم مشغول جمع‌آوری اطلاعات از طریق تصاویر ماهواره‌ای است، به عبارتی ساده تر این که مشغول جاسوسی است از اسرائیل تا ببینند که با چه ابعادی، در چه ابعادی این حمله صورت خواهد گرفت. فرداد سفر آقای بلینکن رو در منطقه همچنان داریم، ادامه پیدا کرده. در روز دوم خودش آقای بلینکن از تل‌آویو راهی ریاض شده، در اونجا هم با وزیر خارجه عربستان آقای فیصل بن فرحان آل سعود دیدار کرده که بعدتر هم آقای آل سعود راهی کازان در روسیه شده برای شرکت در اون همایش سران گروه بریکس که این هم در خور توجه هست. آیا پیامی را از سوی آقای بلینکن برده اونجا، جایی که میدونیم رئیس جمهوری اسلامی حضور داره، افراد دیگر از کشورهای دیگر هستند؟ این نکته است که روشن نیست، این گمان زنی است که داریم انجام میدیم. و بجز آقای بن فرحان آل سعود، آقای بلینکن با محمد بن سلمان هم دیدار کرده. اون چیزی که به نظر میرسه از چکیده ملاقات آمده بیرون این هست که در رابطه با آینده غزه اینها با هم دیدار کردن. قبل از اینکه آقای بلینکن راهی ریاض بشه، در تل‌آویو پای هواپیما نکاتی رو فرداد بهش اشاره کرده در رابطه با اون چیزهایی که در اسرائیل گفته و شنیده. بریم بخشایش رو بشنویم. از 7 اکتبر سال گذشته تا کنون اسرائیل به بیشتر اهداف استراتژیکش در قبال غزه دست یافته. برای اطمینان از این که اتفاقی مثل 7 اکتبر هرگز دوباره رخ نده، طی یک سال اسرائیل موفق به از بین بردن ظرفیت نظامی حماس شده. بیشتر زرادخانه‌های حماس رو نابود کرده و رهبران ارشدش از جمله یحیی سنوار رو از میون برداشته. این اقدامات با هزینه بزرگی برای غیرنظامیان فلسطینی در غزه همراه بوده. اما حالا زمان اون فرا رسیده تا این موفقیت‌ها به یک موفقیت استراتژیک پایدار تبدیل بشه. 2 کار باقی مونده: بازگرداندن گروگان‌ها و پایان دادن به جنگ.
فردا در ادامه همین صحبت‌هایی که الان شنیدیم آقای بلینکن به ایران و حمله اسرائیل به جمهوری اسلامی هم اشاره میکنه. میگه یک الزامه برای ایالات متحده که اجازه نده که تنش‌ها سرریز بکنه، بخواد تمامی منطقه رو در بر بگیره و یک جنگ عظیم راه بیفته. میگه که ما گفتیم، سوگند خوردیم که همواره در دفاع از اسرائیل کنارش هستیم، حالا چه در برابر حملات خود جمهوری اسلامی باشه چه گروه‌های نیابتی وابسته به جمهوری اسلامی. به روشنی داره آقای بلینکن میگه که اگر که حمله از سوی اسرائیل به جمهوری اسلامی اتفاق بیفته ایالات متحده درش نقش نخواهد داشت و تنها در امور دفاعی است که ایالات متحده در کنار اسرائیل خواهد ایستاد. این هم ارزش ذکر کردن داشت چون مشخصا راجع به جمهوری اسلامی آقای بلینکن صحبت کرده. اما به نظر میرسه در مجموع دستاورد آقای بلینکن از سفر یک روزش به اسرائیل با گذشته تفاوت چندانی نداره. بحث شمال غزه بحثی بود که در هفته‌های گذشته بسیار مطرح شد. ایالات متحده نگرانی‌هایی داره که اسرائیل بخواد اونجا بخش‌هایی رو به اشغال خودش در بیاره. یک طرحی وجود داره به اسم طرح ژنرال‌ها که اینجا و اونجا راجعش صحبت میشه که چگونه در نظر دارند که ستلرهای اسرائیلی رو ببرن اونجا. اینها چیزهایی است که به شکل رسمی هرگز راجعش صحبت نشده. حالا آقای بلینکن میگند که در گفتگو با آقای نتانیاهو راجع به این صحبت کرده، تضمین گرفته از آقای نتانیاهو که این اتفاق نیفته و اسرائیل از غزه بخواد خارج بشه در نهایت. این باز از نکات مهم است. بحث کمک‌های بشردوستانه است که آقای بلینکن گفته راضی هستن از اتفاقاتی که در 2 هفته گذشته افتاده در رابطه با رسیدن کمک‌های بشردوستانه، اما مهم این هست که این ادامه پیدا کنه و همینطور این جریان کمک‌های بشردوستانه برقرار بمونه و بعد از یک مدتی قطع نشه. در رابطه با عربستان سعودی هم اون عادی سازی روابط به نظر میرسه که بلینکن به دنبال این باشه که ببینه عربستان سعودی در رابطه با فردای غزه چه میخواد که اگر اون رو بگیره دوباره برگردند به بحث عادی سازی روابط. ممنونم از تو. سمیرا قرایی، همکارم از وزارت خارجه آمریکا. دامون گرریز، تحلیلگر امور بین‌الملل و مدرس دانشگاه لاهه و شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن دی سی با ما هستند. آقای گرریز، در مقایسه با مثلا مقامات ایرانی کمتر اسرائیلی ها، نمیگم هرگز، ولی کمتر رجزخوانی میکنن قبل از یک حمله، به خصوص چون از نظر نظامی کم و بیش دست بالا رو در منطقه دارن. خیلی اوقات حتی عملیاتشون رو مسئولیتش رو به عهده نمیگیرن. اما در مورد این مورد خاص، در مورد واکنششون به تهران، الان بارهاست که ادبیاتی شبیه به ادبیات آقای گالانت داریم میشنویم که جهان خواهد دید، ما چگونه واکنش نشون خواهیم داد و حرفهای مشابه. چرا به نظرتون چنین رتوریکی رو داریم از اسرائیل میشنویم؟ درود بر شما، درود بر سرکار خانم برادوست و بینندگان عزیز. خب یکی از دلایل اصلیش این هستش که حقیقتش در آن ما در دنیای زندگی میکنیم که در اون جنگ روایات یا جنگ برای روایات نقش بسیار بزرگی رو بازی میکنه و اسرائیل از این طریق سعی میکنه که هم تأثیر بذاره روی در عمل پایگاه اجتماعی دولت، کابینه جنگ نتانیاهو در داخل اسرائیل و هم تأثیر بذاره روی انتخابات امریکا و مسئله انتخاب رئیس جمهوری که بیشتر طرفدار اسرائیل باشه که اون هم ترامپ هست و از این طریق در عمل با اعمال قدرت و در رسانه ها، استفاده از رسانه ها، این روایات رو به نفع خودش رقم بزنه. به علاوه اینه که به نظر من جمهوری اسلامی چون یک نظام ایدئولوژیکه و دیدیم که چطور در نخستین حمله موشکی در ماه آوریل به اسرائیل عملا این کار برای همین مسئله روایات سازی و نبرد روایات انجام شد. بیشتر یک نمایش قدرت بود تا واقعا آسیب جدی زدن برخلاف بار دوم اول اکتبر و در این فضا اسرائیل الان سعی میکنه که تا حد امکان هم روحیه رقیب رو که جمهوری اسلامی و سپاه باشه خرد بکنه، هم از طریق دیگه تأثیرات خودش رو در این فضا بگذاره که از نگاه دیپلماسی هم بشه امکانات جدید رو به وجود بیاریم. بزرگترین به نظر من و مهمترین خبری که در این چند روز اخیر در خصوص تمام اخباری که مطرح شد سخنان
جو بایدن بود در برلین که در اونجا مطرح کرد که من و همکارانم، منظورش اروپایی ها اعضای ناتو هست، به دنبال این هستند که این رفت و برگشت، این پینگ پونگی که قراره بعد از حمله اسرائیل به ایران به وجود بیاد، این جلوی این رو گرفته بشه و فضا از این فضای پینگ پونگی و این فضای برخورد در عمل به یک آرامشی برسه. به نظر من این فضا و این به اصطلاح این سخنان دیپلماسی رو که دیدیم چطور عراقچی به منطقه سفر کرد در حدود 2-3 هفته گذشته، تعداد سفرهای بسیار زیادی داشت، دیپلماسی رو به جایی داره حرکت میکنه و ادامه میده که جمهوری اسلامی حداقل واکنش رو نشون بده و همونجور که بایدن گفته جلوی این زد و خورد گرفته بشه. ولی خب تمام اینها در زیر چتر نبرد روایاتیه که اسرائیل از هر جهت به اون نیاز داره، چه پایگاه داخلی، چه منطقه‌ای و چه از نگاه بین‌المللی، به خصوص در خصوص انتخابات در امریکا در طول چند روز آینده. خانم برادوس، در این به قول آقای گوریز نبرد روایات، اگر اسرائیل همش بزرگنمایی و بزرگگویی بکنه و بعد در عمل تفاوت داشته باشه، البته تئوریست دیگه هنوز که نمیدونیم انتظارها از عمل کرده روی زمین اونها چه نتیجه میتونه برای اسرائیل داشته باشه؟ خیلی انتظارها رو بالا نمیبره اظهارات این چنینی؟ ببین، در مورد اظهارات این چنینی ما بهش میگیم تو مطالعات امنیتی اسپیچ اکت. اسپیچ اکت یعنی این که شما در چه مقامی هستین سخنان انجام میدی و قدرت شما در چه قدرتی هستی، چه لولی از قدرت رو داری که این سخنان رو انجام میدی. برای همین وقتی که سخنی این چنین از وزیر دفاع اسرائیل شنیده میشه یا از بایدن و از کاخ سفید سخنانی شنیده میشه، خیلی متفاوت از این که سخنانی که از تهران شنیده میشه. بر حسب این تفاوت قدرتی که اسپیچ اکت این اکتورا دارن، به ما میگن که این صحبتی که داره میشه چه پیام‌هایی داره. اینکه پیامی که داره وزیر دفاع اسرائیل میفرسته یعنی اینکه اودینسش یا شنوندگان این پیام رو آماده میکنه برای اینکه از نظر ذهنی آماده باشن که این حمله اگر شدید باشه، این حمله رو اعلام کردن که شدید خواهد بود و آماده کردن اون افکار، چه آقای گوریز هم گفتن، چه در داخل اسرائیل، چه در داخل منطقه، چه در کاخ سفید، که این عملیات این گونه خواهد بود. من برای همین این حرفو وقتی که میگم از چه اکتری چه بازیگری داره شنیده میشه این حرفا، به ما میگه قدرت این حرف چیه. بر حسب این حرفی که شنیدیم و این توضیحاتی که دادم انتظار میره که حمله شدید باشه، ولی چیزی که در تهران هست اینه که هر جوری شده این حمله رد بشه، چون که چیزی که الان در اسرائیل و آمریکا در موردش صحبت میشه اینه که جواب جمهوری اسلامی در مقابل چنین حمله‌ای که شواهد نشون میده شدید خواهد بود، جواب جمهوری اسلامی چگونه خواهد بود و آمادگی برای دفاع در مقابل چنین جوابی است. ولی به نظر من در این که جواب جمهوری اسلامی چگونه خواهد بود باید صحبت کرد که جمهوری اسلامی که الان شواهدی که داریم می‌بینیم از سفرهای وزیر خارجه است، از صحبتایی که خیلی ممکنه شوکه کننده باشد، بعد از 40 سال، بیشتر 4 دهه ما صحبتایی مثل این که ما خواهان صلح هستیم، ما خواهان صلح در منطقه هستیم، اسرائیل علیه صلح، یا اینکه سفرهایی به مصر داشته وزیر خارجه رسما داره به پای این کشورهای عربی میشینه که خواهش میکنه که حمله رو، جلوی حمله به جمهوری اسلامی رو بگیرن، نشون میده که جمهوری اسلامی در اوج ضعف خودش در منطقه خودش نشون میده، تا جایی که میرسه که خب کشورهای اروپایی این ضعف رو میبینن و میرن خب با کشوری مثل امارات در مورد جزایر سه‌گانه ایران نظر میدن و یه تصمیم کلی میگیرن و میگن این جزایر اشغال شده، کلمه اشغال شده رو استفاده میکنن. اینجا تماما به ما میگه که خب جمهوری اسلامی تنها چیزی که الان میخواد این حمله رد شه بره و اونجاست که ما باید منتظر نوشیدن جام زهر باشیم از تهران که این حمله جوابی نداده باشه که دوباره یک جواب دیگه تند اسرائیل دیگری رو در پی حمله دوم رو حمله بعدی رو داشته باشه. برای همینم هست به نظر من موقعیت این سخنان رو باید اینجوری سنجید. آقای گوریز، فکر می‌کنید جام زهر می‌نوشند و جوابشون سکوت خواهد بود، یا اگر اونطوری که وزیر دفاع اسرائیل میگه حمله بسیار سنگین باشه، تهران چاره‌ای جز واکنش سه‌باره نخواهد داشت؟ خب بستگی داره، حقیقتا نمیشه واقعا از الان چیزی در این خصوص گفت. بستگی داره که واقعا اسرائیل چه نوع واکنشی نشون میده. فرض بکنید که اینجوری که بعضی از رسانه‌ها مطرح کردن، این حمله پهپادی که به منزل نتانیاهو انجام شد، این حمله باعث این بشه که امکان اطلاعاتی و نظامی این رو داشته باشه اسرائیل که بخواد به بیت خامنه‌ای حمله بکنه یا به مقامات بلندپایه حمله بکنه. همه بستگی به این داره که جمهوری اسلامی در عمل با چه چیزی رو اصلا حاضر رو شرط بندی بکنید که همچین کاری اسرائیلی ها میکنن. ببینید در سال 2018
رئیس امروز موساد یک سخنرانی داشت که اولین سخنرانیش بود وقتی سر کار آمد و در اونجا مطرح کرد در این سخنرانی که اگر ما قدم بعدی در خصوص جمهوری اسلامی اگر بقامون به خطر بیفته و اگر احساس بکنیم ترور خود خامنه‌ایه. اسم خامنه‌ای رو نیاورد ولی در اون سخنرانی در پاراگراف آخرش اتفاقا به این موضوع اشاره کرده. من فکر می‌کنم این اراده رو اسرائیل از خودش نشون داده و شاید به همین علته که دیدیم چطور حزب الله سراسیمه رویترز هم گزارش داد مطرح کرد که بله حمله پهپادی رو ما انجام دادیم و در عمل مسئولیتش رو خودش قبول کرد. این بخشی از همین ترسیه که من فکر می‌کنم اسرائیل به خاطر حملات متعددی که آخریش سنوار بود نشون داد که اراده این رو داره که مقامی رو در حد رهبر حزب الله انجام بده، با اینکه البته خامنه‌ای خب به هر حال حکمران در ایران و یک مقام سیاسی هم هست، ولی من فکر می‌کنم اسرائیل الان دیگه به جایی رسیده نزاع بین تهران و اورشلیم که ممکنه این کار رو انجام بده. در اون مقطع زمانی کاملا قضیه فرق می‌کنه، بستگی داره. من یه نکته دیگر هم اجازه بدید مطرح بکنم در مورد این موضوع اسنادی که به نظر میاد که به یک شبکه تلگرامی رسیده و غیره. من این اسنادو که دنبال کردم حقیقتا به تنها نتیجه‌ای که رسیدم این که دو تا موضوع مهم توش داشت. یکی داشت عملاً به نفع اسرائیل از طریق رسانه ها، همین بحث روایات، از طریق رسانه داشت این رو مخابره میکرد که قدرت اسرائیل برای واکنش نشون دادن چقدر میتونه باشه با حمایت اطلاعاتی امنیتی امریکا. و مسئله بعدی برای نخستین بار مطرح شده، یعنی امریکا تایید کرده که اسرائیل بمب هسته‌ای داره. من فکر می‌کنم این هم پیام مشخصی به تهران بود که اگر قضیه واقعا بخواد به اون خط قرمزهای فراتر از موقعیت قابل تصور برسه، اسرائیل ممکنه که از این گزینه هم استفاده بکنه. خانم برادوست، چه فکر می‌کنید در مورد رویکردی که تا این لحظه جمهوری اسلامی داشته، سفرهای متعددی که به خصوص وزیر خارجه ایران به کشورهای منطقه داشته، چقدر فکر میکنید که در عمل میتونه تأثیری بذاره روی پاسخ احتمالی اسرائیلی ها؟ اجازه بدید در مورد کشتن این که خامنه‌ای هم هدف قرار خواهد گرفت یا نه من کامنت خودم رو داشته باشم. در مورد این که خامنه‌ای خواهد بود یا نه، به نظر من برگردیم مقایسهش کنیم با کشتن حسن نصرالله، سینوار یا هنیه. وقتی که یک رهبر یا کسی که این کنترل، اون هرم قدرت رو در دست داره، چقدر قدرت داره و چقدر میتونه تاثیرگذار باشه، از بین بردنش چقدر میتونه اون نابود کننده اون ساختار باشه، این به ما میگه که آیا خامنه‌ای یکی از اهداف اساسی خواهد بود یا نه. خامنه‌ای که میدونیم خب بارها هم در موردش مقالات نوشته شده، توضیحات داده شده که جانشین خامنه‌ای چه کسی خواهد بود. یعنی خود خامنه‌ای الان انقدر مورد نظر نیست در مورد اینکه بعد از جمهوری اسلامی آینده‌اش چه خواهد بود که در مورد جانشینی خامنه‌ای داریم صحبت می‌کنیم. پس یکی از موضوعات اینه که آیا واقعاً کشتن کسی مثل خامنه‌ای میتونه اون ساختار قدرت در ایران رو به هم بزنه؟ این جواب این به ما میگه که آیا واقعاً اسرائیل هدف زدن خامنه‌ای که از اهدافش خواهد بود. و اینکه در مورد اینکه خب میتونه نظر شما چیه؟ اینو باید به نظر من این بحثش خیلی طولانیه، ولی در مدت کوتاهی که دارم فقط میتونم اینو بگم به خاطر اینکه این اختلافاتی که در داخل ساختار جمهوری اسلامی وجود داره، در بین سپاهیان جمهوری اسلامی وجود داره، اختلاف در مورد جانشینی خامنه‌ای وجود داره، ما دقیقاً نمیدونیم چه کسی به جز خامنه‌ای میتونه هدف قرار بگیره و اون ساختار رو بپاشونه، یا اینکه باعث بشه در داخل خود ساختار جمهوری اسلامی یک قدرت جدیدی در داخل خود رژیم به وجود بیاد که من احتمال دوم بیشتر میدونم. کسی که مثلا مخالف حمله اسرائیل و درگیری ایران با جنگ باشه، مطمئنا یک حکومتی داخل این حکومت بیرون خواهد آمد. نتیجه چنین تجربه‌ای رو ما داشتیم. ولی اینکه اسرائیل اگر بخواد دوباره اشتباهی که 2006 انجام داد و حزب الله دوباره قدرت گرفت بعد از 18 سال دوباره شد امنیت اسرائیل به خطر انداخت، اگه بخواد چنین اشتباهی رو انجام نده مجبوره که ایران رو ضعیف کنه، جمهوری اسلامی رو تغییر بده، چون که جمهوری اسلامی تا وقتی که در قدرت باشه در ایران، یعنی این گروه‌ها دوباره قدرت خواهند گرفت و این دوباره قدرت خواهند گرفت یعنی که 20 سال دیگه ما دوباره حزب اللهی دیگر خواهیم داشت. و این است که به نظر من کسایی که دارن تصمیم میگیرن در اسرائیل به این توجه میکنن، بر حسب اون دقت توجهی که دارن باید تصمیم بگیرن که چگونه حمله کنن و چه کسی رو مورد هدف قرار بدن. ممنونم از هر دوی شما. شکریا برادوست، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی، و دامون گلریز، تحلیلگر امور بین‌الملل و مدرس دانشگاه لاهه.
رئیس جمهوری ایران در دیدار با ولادیمیر پوتین ارتباط تهران و مسکو رو راهبردی و غیرقابل اجتناب دونسته. مسعود پزشکیان در حاشیه اجلاس سران بریکس که در کازان روسیه در حال برگزاریه گفته به زودی تاریخ امضای توافقنامه همکاری جامع بین روسیه و ایران مشخص میشه. آقای پوتین هم گفته روند صعودی تعاملات دو کشور افزایش پیدا میکنه. سفر شما به روسیه به عنوان رئیس جمهوری ایران اهمیت نمادین زیادی داره. ایران به عضویت کامل بریکس در اومده و میدونید که ما فعالانه از درخواست شما برای عضویت حمایت کردیم. اما مهمتر از همه مسیر تقویت متقابل روابط ماست که تایید شده. این روابط در حال افزایشند و ماهیت دوستانه و سازنده‌ای هم دارند. به زودی ما قادر خواهیم بود نتایج به دست آمده را با یک تفاهم‌نامه دوجانبه بزرگ جدید در مورد مشارکت استراتژیک جامع بین روسیه و ایران تحکیم کنیم. رجب سفروف مدیر مرکز مطالعات ایران معاصر در روسیه و جمشید برزگر روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو به ما پیوستن. آقای برزگر، علیرغم همه این فشارهای غربی‌ها و تلاش برای منزوی کردن جمهوری اسلامی، می‌بینیم رئیس جمهوری این کشور در یکی از مهمترین نشست‌های جهانی در بریکس حضور پیدا کرده. رئیس جمهوری روسیه حرف از نزدیک شدن روابط میزنه. رئیس جمهوری چین هم حرف مشابهی زده و گفته که روابط دوستانه با تهران توسعه پیدا خواهد کرد. روی زمین واقعا چقدر این فشارها داره کمک میکنه به انزوای جمهوری اسلامی؟ این چیزی که داریم میبینیم در کازان شبیه به انزوای کامل نیست. اما سلام بر شما و مهمانتون و بینندگان. ببینید، درسته، البته فکر می‌کنم همونطور که پوتین گفت این حضور جمهوری اسلامی بیشتر جنبه نمادین داره. واقعیت امر این هستش که جمهوری اسلامی حکومتی است منزوی در جهان. همین کشورهایی مثل چین و روسیه که شما بهش اشاره کردید، خب در یک سال گذشته و در سالهای اخیر عملاً نشون دادن که در میدان عمل هرگز حاضر نیستند که به دفاع از جمهوری اسلامی آنگونه که جمهوری اسلامی انتظار داره و خودش رو در اردوگاه اونها جای داده، در تقابل با غرب حتی تا اونجا پیش رفته که پهپاد و موشک برای روسی میفرسته که در جنگ اوکراین استفاده بکنن. در مقابل چون این در واقع رفتار متقابلی رو ما از طرف روسیه و چین به عنوان اعضای اصلی بریکس نمیبینیم. بریکس به هر حال خودش گروهی است که به دنبال این هست که جای خودش رو تثبیت بکنه در جهان امروز. جمهوری اسلامی اگر شانسی آورده این هستش که به هر حال به دلیل قدرتگیری کشورهایی مثل چین، هند، برزیل، آفریقای جنوبی، اون نظام تک قطبی جهانی به هر حال با چالش‌های جدی مواجه شده و تلاش این کشورها برای اینکه یک در واقع نظم جدید چند قطبی در جهان ایجاد بکنند فرصتی رو هم برای جمهوری اسلامی به دست آورده به جمهوری اسلامی از این طریق. ولی این معناش این نیست که مثلا در گروه بریکس وزن و جایگاه کشوری مثل جمهوری اسلامی با هند، آفریقای جنوبی، برزیل، چین یا روسیه یا حتی عربستان سعودی قابل مقایسه است. جمهوری اسلامی در این انزوای جهانی سعی میکنه که با حضور در این ائتلاف‌ها یا پیمان‌های همکاری مثل سازمان همکاری شانگهای یا همین بریکس در واقع بخشی از اون انزوا رو کنار بزنه. ولی در نهایت نباید فراموش میتونه دیگه نمیتونه به هر حال چیزی بین 25 تا 31% کل تولید ناخالص داخلی دنیا در دست همین کشورهای بریکس که میدونیم خیلی هاشون از جمله فدراسیون روسیه به طور خاص، حالا چین تا اندازه‌ای کمتر، روابط چندان حسنه الزاماً در همه زمینه‌ها به خصوص سیاست خارجی با آمریکا ندارن و میتونن به جمهوری اسلامی فارغ از اینکه چقدر نقشش پررنگ باشه در این نوع نهادها کمک بکنن که مثلا تحریم‌ها رو دور بزنن. اینطور نیست؟ ببینید هست، منتها اتفاقا روسیه از جمهوری اسلامی اومد یاد گرفت که تحریم ها رو چطور دور بزنه که خب طبیعتاً با میزان بالایی از فساد هم همراه هست. ولی فراموش نکنید در همین بلوکی که شما دارید ازش صحبت میکنید، روسیه در این حال یک رقیب خیلی جدی برای جمهوری اسلامی است که در این شرایط تحریمی، میدونید که تحریم هایی که علیه روسیه وضع شده از تحریم هایی که علیه جمهوری اسلامی وضع شده در واقع نه از نظر زمان، از نظر میزان بیشتر هست. بنابراین روسیه هم به دنبال این هست که با از دست دادن مشتریان خودش در اروپا مشتریای جدیدی جایگزین بکنه و در این زمینه داره با جمهوری اسلامی رقابت میکنه، یعنی فروش نفت به چین. و امروز هم دیدیم که
در واقع پوتین خیلی روشن و صریح به اردوغان گفت که در واقع روسیه تأمین کننده قابل اعتماد گاز برای ترکیه خواهد بود و میدونیم که ترکیه تا سالها سعی می‌کرد که گاز مورد نیاز خودش رو از ایران در واقع تامین بکنه. یعنی رقابت‌های این شکلی هم وجود داره و با توجه به در واقع توان و قدرت جمهوری اسلامی من فکر نمی‌کنم در این یعنی در بریکس یا در شانگهای اصولاً روی جمهوری اسلامی حساب ویژه‌ای باز شده باشه. به نیازهای این جمهوری اسلامی هم در روابط دو جانبه همینقدر بی‌توجهی داره میشه. آقای سفروف، میدونیم که این توافقنامه همکاری جامعه بین ایران و روسیه فراز و فرود زیاد داشته. الان رئیس جمهوری روسیه حرف از این میزنه که در آستانه امضاش هستن. میدونم که شما کم و بیش از نزدیک اون رو دنبال میکنید. آیا اون چالش‌های اصلی کنار رفته و در آستانه امضا هستن دو طرف؟ سلام، شب شما بخیر. قبل از آن که من به سوال شما پاسخ بدم، جواب بدم، میخوام که چند سخنی در با گفتار یا که بیانات جناب آقای دکتر بزگر صحبت بکنم، چون که با تمام احترامی که من به ایشون دارم احساس بکنم که ایشون جایگاه سازمان بریکس را الان خوب متوجه نشده. اصلا ما شاهدی شکل گرفتنی یک نظامی نوعی ژئوپلیتیک دنیا هستیم و ایران یک بازیگر مهم در این شکلگیری جهان نظامی دو جهانی داره قرار گرفته. من بارها دیدم، شنیدم، صحبت داشتم با افراد مختلف، یعنی اینتریگ اساسی، یعنی توطئه اساسی یا که انتظارات اساسی این اجلاسیه سران بریکس اصلا موضوعاتی که اونجا بود در یک بر، ولی قسم اصلی اون حضور جناب آقای دکتر پزشکیان بود. ایشون کی هستن؟ با چی کیس اومدن؟ این اولین صحبت ایشون در صحنه ژئوپلیتیکی اینقدر بلند و مهم بود و همه انتظار داشتن که ایشون چی میگه، تا کجا اصلا میتونه روبرویی با امریکا به خودش اجازه بیده، با کجا میتونه با کشورهای بریکس همکاری‌های خوبی داشته باشه و دیگر. من احساس نمودم و دیگرانم کارشناسی هستند که صحبت‌های ایشان را شنیدن و اون برخوردی که از طرف کشورهای دیگر بود، هیچ کس این کشور را، آقای دکتر پزشکیان را، از کشورهای مهمترین دنیا مثل چین، روسیه، هند کمتر نمیگیره. برعکس حضور ایران را الان اینقدر خوب اصلا چی میگن پذیرایی نمودند که واقعا به این سازمان هم انرژی میده، هم امکانات بیشتر میده و هم از همه مهم الهام میبخشه که اینها به مسیر خودشون برن. برای همین آقای پوتین خیلی به درستی گفت که ما در آینده حالا شعارها به کنار، خب از نظر میزان تولید ناخالص داخلی، توان منطقه‌ای، میزان نفوذی که در اقتصاد جهان دارن، خب ایران با چین و هند که طبیعتاً قابل مقایسه نیست. ببینید همین الان ما با شما صحبت داریم، سازمان بریکس از سازمان اتحادیه اروپا بالا رفته، امکانات این مهمتره و حتما در چرخه اقتصادی کشورهایی که توی این هستن حضور خواهند داشت. حضور جناب آقای پزشکیان در این اجلاسیه و حضور ایران همچون یک عضو دائمی و مهم این سازمان میتونه گسترش روابط اقتصادی و تجاری را با کشورهای دیگری عضو این بریکس آماده بکنه. الان ما دیگه نمیتونیم بگیم که ایران در ایزولیشن قرار گرفته. حداقل در یک سال یک اجلاسیه بریکس میشه که واقعا ایران میتونه با تمام راهبران عضو این سازمان صحبت‌های دو طرفه و بسیار طرفه داشته باشه. حالا که دیگه باز 35 کشور دیگر نوبت میپوین که عضو این بشن. بنابراین ما الان داریم در یک حالت قرار گرفتیم که توسعه هم تولیدات، هم صادرات، هم توسعه اقتصاد ایران رو ما شاهد خواهیم بود. چرا مثلا این موافقتنامه‌ای که باید به امضا برسید به امضا نرسید در اونجا؟ چون که روسیه خیلی به این توافقنامه اهمیت
قائله و نمیخواد که در حاشیه و در راهروی یک سازمانی بین‌المللی این همشه یک کاری روتین به امضا برسه. این یک اتفاق بزرگترین بین‌المللی است که به کشورهای دو کشور مهم جهانی را اصلا در سطح استراتژی میکشه و این معنای اون رو داره که هم به ایران هم به روسیه در چارچوبی این سازمان دیگه کشورهای دیگری دنیا، امریکا و غرب باید حسابشون رو درست بکنن. الان ما در حالتی هستیم که واقعا غرب داره میلرزه، از ترس داره دیگه خواب از سرش پریده، چون که اونها احساس میکنن که مرگ دلار نزدیک داره میشه و گور کننده سازمان فایننسی جهانی و غرب که سلطه اقتصادی و فایننس و ژئوپلیتیک رو از طریق دلار و کارهای خودشون به عهده گرفتن در دست این سازمانه و بازیگرانی که این رو رقم میدهند یکی از اونها ایرانه. بنابراین ما خیلی خوشحال هستیم که جناب آقای پزشکیان با خاطر آن که همه انتظار داشتن که میخواد یک سازشی بین امریکا و غرب اینها درست بکنه، ولی در حالتی که اسرائیل با کمک امریکا با دستور امریکا داره اصلا نسل کشی میکنه در غزه، در لبنان، در جاهای دیگه و تهدید میکنه به خود ایران. شما در جریان هستید، در این تلویزیونی شما چند روز قبل از این گفت که برنامه حمله اسرائیل را الان داره تدارک داره امریکا میده و تمام تحصیلات خودش برده اونجا کنار گذاشته که یک ساعت خیلی قابل توجه از اون استفاده بشه. بنابراین دیگه راه نداره جناب آقای دکتر پزشکیان به غیر از آن که بیاد با این سازمان بپیونده و گسترش همکاری‌های خودش رو از اینجا ادامه بده و خیلی مهمه که در این صحنه از این تریبون طلب بکنه که جامعه جهانی اصلا این نسل کشی رو باید به هر حال در نظر داشته باشن، کمک‌های بشردوستانه بشه و طلب بکنن که اسرائیل از اون جایها بیرون بره و طلب بکنن که اون مجازات بشه. نمیخوام حرفتون رو قطع بکنم که بعد بگن حرفتون رو قطع کردم، ولی واقعا اگه بخوایم وارد اون موضوع اسرائیل هم بشیم بحثمون دیگه خیلی گسترده میشه. اگر بتونیم در همین محدوده بریکس بمونیم شاید خیلی کمک بکنه به انسجام صحبتمون. آقای برزگر، فارغ از اینکه چقدر بعضی از این حرفا ممکنه شعاری باشه، اما بالاخره یک واقعیتی روی زمین وجود داره که این کشورها به خصوص فدراسیون روسیه و چین در یک تنش غیرقابل مقایسه با چند دهه گذشته با ایالات متحده هستن و جمهوری اسلامی هم با هر کم و کیفی بالاخره داره از این موقعیت استفاده میکنه. الان میبینیم میزان نفتی که ایران داره صادر میکنه به چین خیلی فراتر رفته از زمان اوج فشارهای حداکثری. آیا واقعا غرب به طور کل و ایالات متحده به طور خاص اون اهرم‌های قدیمی که استفاده میکنن از جمله تحریم‌ها رو هنوز هم میتونن به عنوان عواملی مؤثر برای اعمال سیاستاشون در منطقه خلیج فارس به طور خاص استفاده بکنن، یا واقعا با بازیگران جدیدی مثل چین و روسیه دارن این معادلات رو به هم میزنن؟ بله، قبل از اینکه به سوال شما جواب بدم، حالا با اون هیجانی که آقای سفروف صحبت می‌کردن، حالا جدا از این که واقعا حرفای ایشون رو من بیشتر به حساب شوخی می‌گذارم، منتها نشان دهنده این هست که رگ خواب مقامات جمهوری اسلامی رو روس‌ها خیلی خوب یاد گرفتن و آقای سفروف هم داره نشون میده این هندونه زیر بغل گذاشتن‌ها واقعیت روی زمین رو تغییر نمیده. آقای سفروف، ما اولا در مورد سازمان بریکس صحبت نمی‌کردیم. گروه بریکس بله بالقوه بسیار گروه قدرتمندی میتونه باشه به خاطر تولید ناخالص ملی که مجموعه کشورهاش دارن، منتها هنوز شکل نگرفته این گروه. شما به اختلافاتی که بین چین و هند وجود داره در این زمینه کافی توجه بکنید و بسیاری مسائل دیگه. اعضای ناهمگونی در گروه بریکس هستند که اگرچه در نقاطی مثل در هم ریختن نظم کنونی و ایجاد قطب‌های جدید با هم توافق دارند، اما اینکه کدوم کشور و کدوم ناحیه به قطبی جدید در نظام بین المللی تبدیل بشه خیلی خیلی با هم اختلاف نظر دارن. اما حالا گروه بریکس هر چی که باشه، ببینید همین امروز تازه پوتین اعلام کرده که جمهوری اسلامی عضو کامل و تمام عیار این گروه شده، یعنی هنوز زمانی همین امروز اعلام شده. واقعیت‌های روی زمین، ساختار اقتصادی و مشکلاتی که جمهوری اسلامی با اون مواجه هست اساساً اجازه نمیده که
جمهوری اسلامی بتونه به عنوان یک بازیگر قدرتمند در عرصه بین‌المللی ظاهر بشه. در اون زمانی که گروه‌های نیابتیش در واقع فعال بودند و این هراس رو ایجاد کرده بودند موفق نشد. الان که یکی یکی این گروه‌ها رو مثل حزب الله و حماس هم داره از دست میده و می‌بینید که در آستانه حمله قریب الوقوع اسرائیل اساساً حتی قدرت آمادگی نداره. اون وقت روسیه‌ای که همین اسرائیل زد رادار موشک سامانه 300 رو در اصفهان از بین برد، شما ببینید سالهاست که از ارائه سوخوی 35 یا مثلا سامانه 400 به ایران خودداری میکنه. یعنی هیچ حمایت معناداری اسرائیل یا روسیه و چین در این مواضعه و منازعه از جمهوری اسلامی به عمل نیاوردن. در مورد پرونده هسته‌ای و کلاهی که روس‌ها سر ایران، مردم ایران گذاشتن و ثروت ملی مردم ایران رو چپاول کردن در ساخت نیروگاه هسته‌ای، در قراردادهای مختلفی که امضا شده و در این پیمان همکاری جامع که بیش از این خواهد شد با سوابق تاریخی که ما از روس‌ها در 200-300 سال گذشته شاهد بودیم، وضعیت روشن است. تکلیف افکار عمومی در قبال روسیه هم روشن است. در حرفای آقای سفروف یک نکته واقعیت داشت، جالب بود. نگران بودند که اون حرفایی که ظریف و پزشکیان در زمان رأیگیری می‌زدند که بخوان به غرب نزدیک بشن و روسیه از این به خیلی هراسان بود. خب این اتفاق نیفتاد، بله، و قرار هم نبود اتفاق بیفته. در اون زمان هم پزشکیان هم ظریف دروغ میگفتند. دستگاه سیاست خارجی و اطلاعاتی و نظامی جمهوری اسلامی به یک در واقع نیروی وابسته به روسیه بدل شده و این رو همونطور که پزشکیان گفته بود که دنبال رو سیاست‌های اعلام شده علی خامنه‌ای است، در طبیعتاً در این موضوع حیاتی و مهم هم نمیتونست غیر از این حرکت بکنه و میبینیم که امروز میره در اونجا از چین و روسیه به خاطر حمایت‌هایی که معلوم نیست این حمایت‌ها دقیقاً چه هستن تشکر میکنه و در واقع سرسپردگی جمهوری اسلامی به این قدرت‌ها رو به خاطر مواجهه با غرب در واقع نشون میده. طبیعی است که کسی مثل آقای سفروف از این که پزشکیان به سمت غرب حرکت نمیکنه، با غرب میستیزه و میاد این گونه در مقابل چین و روسیه در واقع زانو میزنه یا به کشورهای منطقه در واقع وزیر میفرستن که بیاید فراموش کنید گذشته رو، اجازه ندید که به ما حمله بشه. طبیعی است این مواضع برای آقای سفروف و برای مسکو قابل قبوله، برای مردم ایران زیانبار و غیر قابل قبول است. آقای سفروف، آقای برزگر به بعضی از اختلافات مهم و کلیدی در داخل خود بریکس از جمله اختلافات چین و هند اشاره کرد. میدونیم که برخلاف مثلا اتحادیه اروپا یا پیمانهای دیگری مثل ناتو اونقدر انسجام ایدئولوژیک و حتی اقتصادی هم بین اعضای بریکس وجود نداره. 10 سال پیش 11 سال پیش آقای پوتین در کنار رهبران بریتانیا و فرانسه و کانادا و ایالات متحده در اون موقع گروه G8 شانه به شانه اونها داشت صحبت میکرد. امروز در کنار مسعود پزشکیان حرف از روابط استراتژیک بین تهران و مسکو میزنه. برای خود روسیه، فارغ از اینکه جمهوری اسلامی چه امتیازی بگیره از بریکس، برای خود روسیه یا این تصویری است که روس‌ها، شهروندان فدراسیون روسیه از آیندهشون دارن که متحدان روسیه به جای مثلا گروه 7 کشورهای مثل جمهوری اسلامی خواهند بود؟ ببینید، کشورهای مثل چین، روسیه، هند، ایران، ترکیه و کشورهای دیگر بزرگ با هزاران رشته اقتصادی و سیاسی و ژئوپلیتیکی منافعی دارن که در بعض حالت واقعا میشه گفت که تضاد داره بین اونها. مثلا خود همین ترکیه یک رقیب اقتصادی و یک اپوننت ژئوپلیتیکی ایران هست. ما اینقدر همکاری‌های راهبردی با ترکیه داریم، ولی ترکیه تا امروز مسئله کریمی رو اصلا قبول نداره. با حالا هم طلب میکنه که یک پارچگی اوکراین باید برقرار بشه که اصلا ما در چارچوبی تصورمون این صحبت ها نمیتونه در چارچوبی همکاری های دوستی و رفاقت باشه. چجوری از یک دست شما پول میگیرید از روسیه برای نیروگاه‌های هسته‌ای خودتون؟ ما 24 میلیارد دلار الان داریم خزینه میکنیم که 4 راکتور هسته‌ای اتمی در ترکیه بسازیم با پول روسیه و تمام اون
لوله های گاز را با پول خودمون ساختیم، کلید رو در دستی آقای اردوغان دادیم، باز با ایوازی همه این به ما میگن که نه شما تجاوزگر هستید، شما باید برید، باید یک پارچگی اوکراین را باید به نظر بگیرید. قوانین جهانی ما خیلی مشکل داریم با بعضی کشورها که فکر میکنیم که از عدالت و انصاف و از منطقی روش ژئوپلیتیک خیلی فاصله دارن. در رابطه با آنکه ایران اومده به زانو زده نزدیک کشورهای مثل چین و هند و دیگران، اصلا من این حرف رو قبول ندارم. با آمدن ایران وارد شدن به این سازمان، اصلا خودی سازمان یک شکل دیگر را گرفت. انرژی و امکانات و تولیدات ناخالص اقتصادی در این کشورها رفت در اوج زحل قرار گرفت. اصلا این شب و روز بعد از این جلسه اجلاسیه خزان ما شاهدی امکانات تغییریابی جهانی قطبی خواهیم شد که آغاز کار را در شهر قزان روسیه با حضور ایران خواهند زد. برای همینم یه چیز دیگه میگم که بعد صحبت تمام بشه. شما در تلویزیون خیلی کم آقای سفروف، در 10 ثانیه اگه بتونید بگید. همه میگن که ما نیروگاهی بوشهر را اصلا از مردم ایران خیلی پول زیاد گرفتیم. به نظر شما باید برسونم که ما در ساخت نیروگاه بوشهر زیان کردیم. بابا در جریان کار باشید، ما زیان کردیم ولی به خاطر ایمیجی بین‌المللی خودمون رو تا آخر رساندیم و هیچ نه پهپاد ایران به ما داده نه مشک داده. خود آقای پزشکیان گفت که اصلا ما یک تیکه ساده را در رابطه با جنگ اوکراین ندادیم چون که این جنگ را ما خودمون قبول نداریم. بنابراین چرا شما دارید چی میگید؟ گجایید بابا. اگر نیروگاه هسته‌ای بسازین و زرع کنین به نظر خیلی بیزنس خوبی نمیاد. ممنونم از هر دوی شما. رجب سفروف مدیر مرکز مطالعات ایران معاصر در روسیه و جمشید برزگر روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا. سید آهنگ کوثر عضو هیئت علمی سازمان تحقیقات آموزش و ترویج کشاورزی که به عنوان پدر دانش نوین آبخوانداری ایران شناخته میشه در 88 سالگی درگذشت. یونسکو در روز جهانی علم جایزه عالی حوزه آب این سازمان رو به آهنگ کوثر اهدا کرده بود. آقای کوثر عضو هیئت علمی سازمان تحقیقات آموزش و ترویج کشاورزی از منتقدان جدی سدسازی در ایران بود. آهنگ کوثر نخستین طرح آبخوانداری ایران رو در سال 1361 اجرا کرد. نیک آهنگ کوثر تحلیلگر حوزه آب و محیط زیست از استودیوی ما در واشنگتن دی سی به ما پیوسته. آقای کوثر، پیش از هر چیز بهتون تسلیت میگم فوت پدرتون و چه نکات مهمی میشه در میراث کاری او دید؟ درود بر شما. پدر ارث بزرگی برای مردم ایران گذاشت و اون هم آبخوانداری بود و راه و روشی که میتوان با تلاش و هزینه کم آبی رو در سرزمین‌های خشک و نیمه خشک در دل زمین ذخیره کرد و بتونه به صورت پایدار نه تنها برای نسل‌های فعلی بلکه برای نسل‌های بعدی بمونه. پدر خیلی میپرسند آهنگ به چه معنی است؟ آهنگ به مفهوم تلاش هست، به مفهوم نیت هست. آهنگ کوثر آدم تلاشگری بود که با وجودی که پدرش تیمسار بود اما بدون کمک او رفت دانشجو شد در ایالات متحده، تحصیل کرد، سختی‌های بسیاری رو از سر گذروند و با وجود همه سدهایی که در راهش گذاشتن در ایران به خصوص مافیای آب و بخشی از ساختار قدرت توانست ثابت بکنه که میتوان با هزینه بسیار کم راه و روشی رو مبتنی بر توسعه پایدار در ایران اجرا کرد و در یک بیابان جنگل درست کرد. اون تصویر رو که شما الان داشتین نشون میدادید پدر بود در جایی که قبلا بیابان بوده و حالا جنگل شده بود. پدر با وجود اینکه در طول 21 سال گذشته من فقط ایشون رو 3 بار دیدم اما همیشه راهنمای من و همکارانم بود به طریقی که میتود و خوشبختانه تونست اون پیامش رو برای خیلی ها برسونه و امیدوارم ایرانیان وطن دوستی رو از او یاد بگیرند. ممنونم از شما. نیک آهنگ کوثر تحلیلگر حوزه آب و محیط زیست از استودیوی ما در واشنگتن دی سی و عذرخواهی میکنم که فرصت بیشتری نداشتیم. پیش از پایان برنامه خبری فوری داریم. دقایق پیش در لبنان خبر رسیده که حمله اسرائیل به یک ساختمان در نزدیکی سفارت ایران در بیروت باعث انفجاری در نزدیکی این ساختمان شده. بعضی منابع خبری از جمله رویترز گفتن که ظاهراً ساختمان منهدم شده در حاشیه بیروت یکی از دفاتر شبکه المیادین نزدیک به
حزب الله لبنان و جمهوری اسلامی بوده. و به این ترتیب میرسیم به پایان 24. برنامه رو با همین تصاویر بیروت به پایان میبریم.